عیدت مبارک آرنولد. امروز قرار زمین پاک بشه. رهبرای همه کشورها موافقت کردن که از شر لیتیوم، نفت و اورانیوم خلاص بشن. حالا دیگه چیزی نمیتونه محیط زیست رو تهدید بکنه. اما بدون سوختهای فسیلی چطوری باید انرژی تولید کنیم؟ انسان‌ها هر سال 150 مگاوات ساعت انرژی مصرف میکنن که برای تولید این مقدار به 200 میلیارد پنل خورشیدی نیاز داریم که مساحتی حدود 3.7 تریلیون فوت مربع رو بپوشونه. یعنی 3.7% مساحت صحرای بزرگ آفریقا. اگه کل صحرا رو با پنل بپوشونیم 27 برابر بیشتر از نیازمون انرژی به دست میاد. اما هزینه‌اش میشه 5 کوادریلیون دلار. حل کردن این مشکل با زور راحت تره. آرنولد، اون چیه دستت؟ یه باتری لیتیومی؟ البته آرنولد، همراه همه خلافکارای محیط زیست باید خودتون انرژی تولید کنید. ولی یه مشکل وجود داره. اگه کل جمعیت کره زمین بدون توقف 1 سال پدال بزنن، فقط 10.5 پتاوات ساعت انرژی تولید میشه. یعنی فقط 7% از نیاز ما. برای تامین نیازها به 125 تریلیون نفر نیاز داریم که هر روز 8 ساعت رکاب بزنن. 8 ساعت دوچرخه، بعد مجازات تموم میشه. ای ابله. یادت رفت قلابو وصل کنی؟ مگه نمیدونی باتریای گرانشی چطوری کار میکنه؟ اگه یه وزنه رو تا ارتفاع زیاد بالا ببری بعد رهاش کنی، انرژی ذخیره شده آزاد میشه. این انرژی میتونه به برق تبدیل بشه. مثلا برای ذخیره 1 کیلووات باید یه وزنه 2000 پوندی رو تا ارتفاع 1320 فوت بالا ببری. این انرژی برای 1 ساعت و نیم بازی کردن با کنسول کافیه. خب پس ایده کنار گذاشتن سوختهای فسیلی کاملا شکست خورد. و حالا به خاطر این موضوع آدم‌ها تبدیل به حیوان شدن. در واقع ما میتونستیم فقط به طبیعت نزدیکتر بشیم، ولی حالا همه به انرژی احتیاج دارن. اگه این ویدیو 100 تا لایک بگیره، راه‌های دیگه برای تولید انرژی بدون آسیب به محیط زیست رو نشونت میدم. خداحافظ آرنولد.